Islamic Research Center. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنامه خود را از طریق اینترنشنل اسلامیک ریسرچ سنتر استودیو آغاز میکنیم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. الذين ينقضون عهد الله من بعد میثاقه، آنان که عهد خود را شکستند بعد از مضبوط کردن. آن اشخاصانی که عهد خود را پاره کردند، از بین بردن بعد از مضبوط کردن. و یقطعون ما امر الله به، قطع کردن آن حکم را که الله با آنها کرده بود. ایوصل، این که با آن وصل شوند، بپیوند، با همدیگر یکجا شوند. و یفسدون فی الارض، و در زمین فساد برپا کردن و در زمین فساد برپا میکنن. اولئک هم الخاسرون، این جماعت، این اشخاصها، این گروهها نقصان را وارد می شوند. هم الخاسرون، کسانی اند که بالای خساره و زیان تاوان
بالایشان وارد می شود. برای این اشخاص ها خساره و نقصان وارد می شود. این آیت مبارکه تفصیل از جزی آیتی گذشته است، یا جز است و یا تفصیل برای آیتی ما قبلگی است. الله رب العالمین مثال داد، در مثال دو چیز را واضح کرد که با سبب آن مثال بعضی را گمراه می شوند و بعضی هدایت یافته می شوند. بعضی را خداوند گمراه می کند و بعضی را هدایت می کند، هدایت می دهد. الله در روز ازل از بنی آدم عهد و پیمان گرفته. در روز ازل که آن را عهد المثاق گفته می شود، از اولاد آدم علیه السلام عهد گرفت و برایشان گفت که الست بربکم، چنانچه در سورت اعراف می آید. آیا ما پروردگار شما نمی باشم؟ آیا ما پروردگار شما نیستم؟ بنی آدم در ذریه اولاد آدم علیه السلام از ابتدا تا به انتهای قیامت آن چه مخلوقی که الله رب العالمین به دنیا می آورد عهد گرفت. اولاد آدم علیه السلام گفت که بله پروردگار ما هستی، معبود ما هستی، ما با این اقرار داریم، قائل می باشیم، اعتراف میکنیم که تو خالق ما هستی. یا عهد الله، اوامر خداوند، حکم خداوند، چیزی را که الله حکم کرده با آن انسان عهد و پیمان کرده عبادت خدا را بکند. تمام اموراتی که در معاشره در میان مردم معاملات جاری می باشند از نگاه اوامر نواهی بده باشد، ظاهری یا باطنی بده باشد، در مسائل فرایض بده باشد حکم خداوند، یا در مسائل همسایه داری باشد، خونی رشته قرابت دار بده باشد و دیگر مسائل هایی که اینها در مسائل معاشره، در مسائل زندگی انسان مسائل هایی هستند که خداوند امر کرده، حکم کرده که انسان باید بجا بیارد. لیکن این انسان، این اشخاص ها عهد خداوند را از بین بردن، پشت سر گذاشتن، فکر نکردن. در عهد خداوند زمان عهد و پیمان کردن، لیکن بعد از عهد و پیمانشان بی‌وفایی را صادر کردن، بی‌وفایی نمودن. این عهد خداوند را مد نظر خود نداشتند، انتهایی به اهمیت داشتند. لہذا این اشخاص هایی که عهد خداوند را شکستند، خداوند حکم داد بر این که شما با عزیز اقارب خود، با رشته‌داران خود صله رحمی کنید، با مردم مساکین بینوایان همدردی کنید، اخلاق خود را اصلاح بسازید، با مردم از نگاه اخلاق پیش آمد کنید، نماز را بر وقتش قایم کنید، روزه، دیگر معاملات فرایض و غیر فرایض را چنانچه به حکم خدا و رسول بده باشد بجا بیارید. لیکن اینها برخلاف عمل کردن، بالعکس عمل کردن. زمانی که بالعکس عمل کردن، هدف از اینها چی بود؟ و یفسدون فی الارض،
هدف اینها این بود که در زمین فتنه و فساد برپا کنند. هدف اینها چرا که حکم خداوند را نپذیرفتند، قبول نکردند، عمل نکردند، بالعکس این است که فتنه و فساد، فحاشی، عریانی در معاشره صورت میگیرد. اینها ضمیرشان، نیتشان، عمل کردشان برپا کردن فتنه و فساد بود. توحید را گذاشتند، گفت خدا و رسول را گذاشتند، دنبال شیطان ها روان شدند و میخواهند که در زمین فتنه و فساد برپا کنند. زمانی که نظریهشان، عقیدهشان، عمل کردشان این بوده باشد، الله رب العالمین برایشان این الفاظ را در شأن اینها استعمال کرده است: اولئک هم الخاسرون. اگرچه در ظاهر اینها این عمل خود را انتهایی چالاکی میدانند، خیلی هنرمند میدانند، اینها فکر میکنند که به نفع فایده ما تمام می شود، لیکن آخر کار، آخر انجام، سر انجام اینها چی است؟ اولئک هم الخاسرون. این اشخاص هایی هستند که در دنیا هم برایشان نقصان وارد می شود و در آخرت هم ذلیل خوار می باشند، برایشان چیز عاید فایده میسر نمی شود. الله رب العالمین در شأن کسی که آن جماعت گروه هایی که لفظی نقصان را یا الفاظهای را استعمال کند، در الفاظهای خداوند رد و بدل، تبدیلی امکان ندارد. الله رب العالمین ارشاد فرمودند که اولئک هم الخاسرون. این اشخاص ها چالاکی میکنند، با ما عمل خود فریفته شدن، فریب خوردند، لہذا برایشان نقصان است. خیلی اینها در زیان، در تباهی، بربادی می باشند در دنیا و در آخرت. کیف تکفرون بالله. چگونه با خداوند کفران میکنید؟ چگونه با خداوند کفر میکنید؟ کیف تکفرون بالله. چگونه به ذات خداوند شرک میکنن، به ذات خداوند، با اوصاف خداوند کفر میکنن. علت کفر بودنشان، انکار کردنشان چی است؟ اگر حقیقت اینها پی ببرند، خداوند ارشاد فرموده است کیف تکفرون بالله. این اشخاص هایی که نافرمانی میکنن چگونه به خداوند کفران میکنن؟ چه علت است که انکار از خدا میکنن؟ علت چی است که به خداوند شرک میکنن، شریک میسازن؟ و کنتم امواتا. حال این است که شما بودید اموات، مرده. ای انسان، تو به اللهت، به خدایت ناسپاس کفران میکنی، شرک میسازی، شریک میسازی. آیا از مبدأ پیدایشت فکر نمیکنی؟ و کنتم امواتا، شما بودید مرده. فاحیاکم، پس من شما را زنده گردانیدم. فاحیاکم، پس من شما را زنده گردانیدم، زنده کردم. ثم یمیتکم، بعد از زنده گردانیدن، بعد از زیست شما در دنیا، باز شما را من میمیرانم، برایتان موت میدهم. ثم یحییکم، بعد از موت که در دنیا برایتان موت آمد، بعد از این موت در روز قیامت، ثم یحییکم، باز من شما را دوباره زنده میکنم. و کنتم امواتا، شما بودید مرده. فاحیاکم، پس من شما را زنده گردانیدم. ثم یمیتکم، بعد از زنده گردانیدن
باز بالای شما موت آوردم، شما را موت دادم. ثم یحییکم، بعد از موت باز من شما را زنده میگردانم. ثم الیه ترجعون، بعد از این موت که در دنیا صورت گرفت و در روز قیامت دوباره زندگی، الله رب العالمین اولین آخرین را زنده میگرداند. تمام مخلوقات طرف خداوند رجوع میکنند. ثم الیه ترجعون، بعد از آن شما به طرف خداوند بازگشت میکنید، رجوع میکنید. الله رب العالمین یک نعمت، یک دلیل قوی و یک احسان خود را برای انسان یاد آور شده است که ای انسان، آن حکمی که برایت ما امر کرده بودم و آن عهدی که در یوم المیثاق و یا در معاشره زندگیت ما با تو عهد و پیمان کردم، عهد مرا تو شکستی، نافرمانی کردی، با عزیز قریب خویشاوند صله رحمی کردی. لہذا با این نافرمانی که تو میکنی، آیا تو با مو خدایی که تو را آفریده است با او فکر نمیکنی؟ تو چی تو کفران میکنی؟ تو چی تو سرکشی میکنی؟ چی تو طغیان بدبختی میکنی؟ تو چی تو با خدای خودت شریک میسازی؟ آیا پیدایش خود را، خلقت خود را فکر نمیکنی که وجودی تو در دنیا نبود، وجودی تو در دنیا نبود، خداوند از ذرات، از تمام وسایل اسباب وجودی تو را در آورد، برآورد. ابتداء در رحم مادرت، در شکم در رحم مادرت بچی اندازه ها، بچنین تحول ها الله رب العالمین ای انسان تو را آفریده است. آیا با مو خلقت خودت فکر نمیکنی؟ وجودی تو در دنیا نبود، در شکم به مادرت قبل از 4 ماه من حیث روح نبود، یک مرده بودی. زمانی که تو مرده بودی، الله رب العالمین بعد از 4 ماه روح را انداخت، ترا زنده گردانید، به دنیا آورد، برات عمر داد، وقت داد، تمام احسانات انعامایش را برایت فراوان کرد. ای انسان، آن هر آن چیزی که مشاهده میکنی، میبینی، میخوری، این تمام نعمتهای من میباشند که من برای شما فراوان کردم. فراوانی نعمت اشاره به این نیست که انسان انکار کند، ناشکرگزاری کند، سپاس خداوند را، شکر خداوند را، عبادت خداوند را با جان نآورد. این اشاره به این است که ای انسان زندگی و تحولات خود را ببین. ثم یمیتکم، بعد از زندگانی که تو در دنیا داشتی به 50 و 60 و 70 80 یا 100 یا کم و بیش که خداوند برای در دنیا زندگی داد، جوانی داد، بعد از جوانی باز سال شما را کلان کرد، به پیری رساند، بعد از پیری در ایام پیری برای شما موت آمد. موت با اختیار انسان نآمد. موت الله رب العالمین یک وقت مقرر کرده برای هر انسان. موت در وقت خود، در وقت مقرر خود می آید. هیچ انسان نمی تواند که از موت پس پیش برود، تأخیر کند، موت خود را تأخیر باندازد.
هیچ فرد، هیچ مخلوق نمیتواند که در وقت مقرر خود پس پیش موت را صادر بگرداند. الله رب العالمین چیزی که براش نوشته کرده است، در ایام طفولت بده باشد موت، یا در ایام جوانی بده باشد، یا در آخر عمر پیری بده باشد، موت بالای انسان در هر صورت می آید. اشاره است که ثم یمیتکم، بعد ما شما را برای شما موت دادم، شما را مراندم، شما را زندگی شما را ختم کردم. ثم یحییکم، در این آیت مبارکه اگر شما ذهن خود را، فکر خود را در کار بندازید، از این آیت دو موت دو زندگی ثابت می شود. دو موت و دو زندگی. ثم یحییکم، بعد از مرگی که در دنیا آمد و این زندگی اخروی می باشد که در روز آخرت یوم البعث من شما را دوباره زنده می گردانم. این آخری زندگی است که بر این زندگی دوباره موت نمی باشد و همیشه زنده می باشد انسان. اگر جنتی است در جنت، اگر که جهنمی است در دوزخ، لیکن دوباره برای انسان موت نمی آید. الله رب العالمین برای انسان را آگاه داده که انسان زمانی که در روز قیامت ما دوباره شما را زنده گردانیدم، تمام شما پیش ما حاضر می شود، حساب کتاب می دهید. زندگی که در دنیا گذاریدید، هر آن لمحات را، هر لمحه ها را، همه لمحاتی که شب روز گذاریدید، تیر کردید، خوب یا خراب، شما در نزد ما استاد می باشه، قائم می باشه و هر لمحه زندگی خود را به من جواب می دهید. آن روزی است که انسان انکار کرده نمیتواند، انسان چون چرا کرده نمیتواند، انسان حرکت کرده نمیتواند، انسان مکر و حیله که در دنیا سازشی که داشت آن را برایش امکان ندارد، توقع نیست. در نزد خداوند هر انسان به انتهای دهشت و وحشت، ترس، لرز استاد می باشه، از طرف خداوند سوال می شود و انسان تمام اعمال زندگی خود را یک به یک، چرا که در زندگیش الله رب العالمین دو فرشته مقرب کرامن کاتبین معذف مسئول نموده بود برای انسان که انسان در شب روز عمل نیک یا بد انجام میداد، این دو فرشته قلم بند میکردن، می نویسیدن. لہذا رجستر کتاب اعمال نامه انسان را پیش خود انسان باز کرده می شود. یک به یک تمام لمحات زندگی انسان را الله رب العالمین از پیش انسان سوال می کند. انسان آن روز خیلی افسوس می کند، خیلی پریشان حال می باشد. اگر نیک هم بده باشد افسوس، ندامت، پریشانی است. اگر بد بده باشد همچنین افسوس، ندامت، پریشانی می باشد. چرا که نیک مردم افسوسون به خاطر چی است؟ به خاطر این که ما اینقدر عمل کردیم، به این مقام رسیدیم، از این کرده هم باید که ما زیاده عمل بکنیم، عمل می داشتیم مقام ما زیاده می شد. لیکن و مردم جهنمی بدبخت آنها افسوس میکنند. به خاطر چی؟ به خاطر این که کاش که ما نیک عمل میکردیم، در این جهنم، در این آتش، در این عذاب، در این درد و تکلیف مصیبت گرفتار نمی بودیم، گرفتار نمی شدیم. لہذا افسوسشان برایشان فایده نمی دارد، فایده من نمی باشد. چرا که روز قیامت
دارالجزا می باشد، دارالعمل نمی باشد. دنیا که است دارالعمل است. انسان در زندگیش اگر عمل کرده باشد ثواب و ثمره و جزا و پاداش در روز آخرت می بیند، برایش داده می شود. اگر که نکرده است بالعکس سزا برش داده می شود. لہذا در روز قیامت فقط انسان آن عملی که در دنیا از انسان صادر شده و عمل کرده است سزای از او را، بدله و جزای از او را، ثواب و ثمره آن را می بیند، بازرس می کند و برایش میسر می شود. أقول قول هذا أستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين.